درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 292مین اپوزیت. این برنامه داستانی است که از خبرهای جمهوری اسلامی به دست می آید و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. نظم اکسیر آفرینش و جان خرد است. بدون نظم هر موجودی نابود و هر هستی نیست می شود. پس برای خلق هر موجودی نخست باید نظم آن موجود تعریف شود و میزان ماندگاری آن موجود بستگی دارد به میزان هماهنگی نظم آن موجود با نظم جهان هستی. در این میان اما بی‌نظمی مایه نابودی است و فساد مظهر بی‌نظمی است. در برنامه این هفته گوشه‌هایی از فساد حاکم بر حکومت اسلام ناب محمدی بررسی شده، با اثرات آن در کشور و در زندگی مردم آشنا شده، توجیهات مقامات حکومت اسلامی سنجیده شده و در پایان اوضاع این روزهای ولایت مطلقه فقیه و رهبر حکومت اسلامی درمانده می شود. 40 سال پس از استقرار حکومت اسلامی در ایران و حاکمیت مطلق اسلام ناب محمدی بر زندگی و سرنوشت مردم ایران، فساد گریبان حاکمیت را می فشارد. فساد بخش‌های مختلف خود حاکمیت. از این روز که حاکمیت اسلامی برای برطرف کردن این فشار به تکاپو افتاده. وزیر اقتصاد با استعفای رئیس سازمان خصوصی سازی موافقت کرد. وزیر اقتصاد آقای داوود خانی که پیش از این معاون این سازمان بود رو به سرپرستی سازمان خصوصی سازی منصوب کرد. استعفا. خدمتتون عرض کنم که این رئیس سازمان خصوصی سازی کشور آقای میر علی اشرف عبدالله پوری حسینی که یک کمی نسب داره، متولد 1340، یعنی 58 سال سن داره الان. ایشون در سن 27 سالگی در سال 1367 نماینده مجلس شورای اسلامی شد و 8 سال تونست اون صندلی رو برای خودش حفظ کنه. بعد از اون در شغل‌های معنویات‌دار دیگری بود تا اینکه در سال 1392 بعد از انجام وظیفه در نقش رئیس ستاد انتخاباتی حسن روحانی در آذربایجان شرقی جایزه‌اش رو دریافت کرد و به سمت رئیس سازمان خصوصی سازی کل کشور نائل آمد. ایشان در این پست جدید خدمات چشمگیری به مجموعه فاسدان پشت پرده و شاغل در حکومت اسلامی ارائه داد، از جمله در واگذاری آلومینیوم المهدی در جنوب کشور، ماشینسازی تبریز در شمال کشور، کشت و صنعت دشت مغان در شرق کشور، کشت و صنعت هفت‌تپه در جنوب غربی کشور، پالایشگاه جدید و تأسیس کرمانشاه در غرب کشور و کشت و صنعت کارون و یک دوجین دیگه از کارخانجات و شرکت‌های معنویت‌ساز و دولتی. در جریان واگذاری تمامی این واحدها معنویات چشمگیری در برخی موارد بیش از 1 میلیارد دلار از اموال عمومی یا همون جیب مردم به سرقت رفت. اتفاقا یکی دو تا از اون شرکت کوچیک‌ترا هم در حد کشتارگاه صنعتی 100 میلیارد تومانی برای خودش واگذار کرده بود. یعنی به خودش واگذار کرده بود. رئیس پرحاشیه سازمان خصوصی سازی امروز هم برکنار شد و هم بازداشت. ساعتی بعد از اینکه وزیر اقتصاد رئیس سازمان خصوصی سازی رو برکنار کرد، خبر اومد رئیس برکنار شده این سازمان با دستور قضایی بازداشت شده. جالبه که شبکه خبر میگه استعفا داد، نیم ساعت بعد اخبار 23 میگه نه تنها برکنار شد بلکه بازداشت هم شد. البته این بازداشت هم به بازگشت اموال عمومی سرقت رفته از جیب ملت ختم نخواهد شد، چون ایشون فقط وسیله ارتکاب جرم بوده. مرتکبین به این جرم، یعنی دزدی از اموال ملت، جاشون امنه در حکومت اسلامی. پرونده واردات کابل برق به اسم دارو زیر ذره‌بین. رئیس سازمان غذا و دارو از 5 پرونده گفت که در اون سودجویان با ارز دولتی به جای دارو کابل برق و مواد نیروزا وارد کشور کردند. ما حداقل الان 5 تا پرونده رو در دست اقدام داریم. یکیش مربوط به کابل برق هست. بله. موارد دیگه چیه؟ چند مورد هست در مورد اینکه به هر حال ارز گرفته شده برای حالا یا دارو یا تجهیزات پزشکی. بعضی از قوطی‌ها مثلا خالی بوده، درش دارو به میزان کافی نبوده یا با چیزهای دیگه جایگزین شده. بعد میگن تحریم ها باعث میشه دارو کمیاب بشه. دوستاشون تو BBC و اون بقیه رسانه‌ها. حالا هم که مثلا میخوان با فساد برخورد کنن، میگن سودجویان کابل برق به جای دارو وارد کردن، ولی نمیگن این سودجویان خب کیا بودن؟
چه کسانی هستن که دولت بهشون صدها میلیون دلار ارز 4200 تومانی داده تا دارو وارد کنن، بعد به جاش رفتن کابل برق آوردن؟ این که دیگه پیگیریش آسونه، نیاز به عملیات کارگاهی نداره. این بانک مرکزی، اون همون بانک‌های دیگه که ارز بهشون داده شده، راحت هم میتونن بفهمن که این چند صد میلیون دلار به چه کسایی داده شده. دلیل اینکه نمیگن این شرکت‌های واردات تجهیزات پزشکی و دارو متعلق به چه کسانی هستن آن است که همگی این افراد از دم تا دم از وابستگان نزدیک به حکومت ولایت مطلقه فقیه هستند. یک مافیای مخوف در سیستم درمانی کشور فعاله که از طرف مذهبیون قم و بیت رهبری حمایت میشه و دست بیرحمترین شرکت‌های بیمه آمریکایی رو هم از پشت بسته. از بیمار تا پزشک غیر حکومتی از دست این مافیا در عذابن. در یکی از برنامه‌های آینده اپوزیت بیشتر در این مورد رمزگشایی خواهم کرد. اما یک شاخه این مافیای پزشکی واردات دارو و تجهیزات پزشکی رو به دست گرفته، مال کل کشور، که با برخورداری از رانت‌های حکومتی مثل همین دلار 4200 تومانی تمامی رقیبان غیر حکومتی یا حتی نیمه حکومتی خودش رو نابود کرده در طول 40 سال گذشته. البته برای همین وقتی حکومت میخواد با فاسدین در این حوزه برخورد کنه، خودش دردش میاد، بدان معنا که با بخشی از بدنه خود حکومت برخورد میکنه و برای اینکه میخواد کمتر دردش بیاد سعی میکنه دورترین بخش رو ببره. برای همین میگن سودجویان. خط و نشان رئیس کل برای بانک ها. رئیس کل بانک مرکزی میگه دوره تخطی بانک ها به سر اومده و برای اصلاح نظام بانکی از این پس باید رؤسای بانک ها دستورالعمل‌ها و مقررات ابلاغی از طرف بانک مرکزی رو جدی‌تر پیگیری و اجرا کنن. توجه کردین؟ رئیس کل بانک مرکزی حکومت اسلامی میگه بانک‌های اسلامی در یک دوره‌ای حق داشتن از دستورات و مقررات تخطی کنن که الان اون دوره به سر اومده. البته الان هم میتونن تخطی کنن، فقط باید جدی‌تر پیگیری کنن. این رویکرد حکومت اسلامی در حساس‌ترین بخش حکومته. ظاهراً این بیخردیشون گریبانشون رو بدجوری گرفته. با حکم وزیر صنعت مدیرعامل ایران خودرو برکنار شد. این خبر رو سخنگوی دولت پیش از ظهر امروز در نشست خبری رسانه‌ای کرد. با وزیر سمت صحبت کردم. امروز مدیرعامل ایران خودرو چون عمدی قیمت رو بدون هماهنگی افزایش دادن امروز تعویض میشن. اینم بهونه است. قطعاً فساد توشه. روشون نمیشه بگن. آقای اسماعیلی گفت پرونده‌ای مربوط به مدیران یکی از شرکت‌های خودروساز در دادسرای تهران مفتوحه که این پرونده 23 متهم داره. برخی از این متهمین در زمره مدیران سابق شرکت خودروساز هستند و برخی از متهمین کسانی هستند که خودروها رو به صورت سبدهای بزرگ از این خودروساز دریافت می‌کردند و یه انحصار و رانت برای خودشون ایجاد کرده بودن. عرض نکردم فساد توی برکناری رئیس ایران خودرو دخیله. منتها مسئولین حکومت اسلامی تو برخورد با فساد هم میخوان باز دوباره فساد کنن، یعنی یه جوری با فساد برخورد کنن که به خودشون آسیبی نرسه. برای همین فعلا میگم مدیرعامل ایران خودرو برکنار شده یا برکنارش کردیم تا بعداً یه جوری با تکیه بر معنویات و تقسیم اون به قوه قضا که خودش سرآمد فاسدان حکومت اسلامیه کنار بیان. اگرم ببینن میتونن بی سر و صدا سر این مدیرعامل رو زیر آب کنن، قبل از اینکه بگه معنویات فساد رو با کیا تقسیم میکرده، خب زیر آب میکنن. این قبیل از فسادها در تمامی وزارتخانه‌های حکومت اسلامی معموله. سخنگوی دولت از ادامه بررسی عملکرد 4 وزارتخانه در حوزه ارز خبر داد و درباره نتایج اون هم اینطور گفت. و اون قولی هم که به شما داده بودیم که ما وزارتخونه به وزارتخونه بررسی میشه، الان خب مثلا وزارت بهداشت درمان 5 تا شرکت متخلف و 4 تا بود، یکی هم اضافه شد 5 تا معرفی کرد به دادگاه. یا مال جهاد کشاورزی کامل دیگه مشخص شد اومد، بخش لاستیکش همینجور. در یک حوزه 4 تا وزارتخونه فساد میکنن. نام وزارت بهداشت در لیست وزارتخونه‌های فاسد وجود مافیای سلامت و درمان رو تایید میکنه و از طرف دیگه
اثبات میکنه تحصیلات دانشگاهی مقامات حکومت اسلامی و عناوین علمیشون ذره‌ای بر خردشون نیفزوده. البته احتمالاً وزارتخونه‌های بیشتری درگیر فساد در همین یه دونه حوزه ارز باشن. فعلا این 4 تا اسمشون در اومده. دیگه مجبور شدن برخورد کنن جوری که به خودشون آسیبی نرسه. برای همین جزئیاتی از این فسادهایی که در این وزارتخونه‌های کشور اتفاق افتاده منتشر نمیشه. نمایندگان مجلس هم بعد از تعطیلات 2 هفته‌ای و سرکشی به حوزه‌های انتخابیشون باز هم سراغ آیین‌نامه داخلی رفتن. از اصلاح شرایط سوال از وزیر گرفته تا شیوه معرفی وزرا به مجلس. بعد 2 هفته تعطیلی مجلس، نمایندگان برگشتن سر کارشون در کشوری که با انواع مشکلات ریز و درشت و مقررات اشتباه دست و پنجه نرم میکنه. بعد به جای اینکه اونا رو حل کنن یه راست رفتن سر آیین‌نامه داخلی راجع به وزرا، یعنی رئیس همون ادارات یا وزارتخونه‌هایی که درش فسادهای کلان رخ میده. این نگرانی نمایندگان در مورد آیین‌نامه داخلی شهادت میده که یک سر فساد وزارتخانه‌ها در مجلس شورای اسلامی میباشد. آیا یک وزیر نمیتونه کمیسیون تخصصی خودش اکثریتش ببینه، لابی کنه و نمایندگان دیگه نتونن کارشون انجام بدن؟ ما داریم همین الان هم میبینیم چه وضعی هست. هر وقت وزیر میخواد میاد، هر وقت وزیر میخواد نمیاد. هیچ اتفاقی هم که نمیفته. توهین به خود ماست. بعضی از دوستان دارن مطرح میکنن، بعضی از دوستان میگن آقای وزیر در کمیسیون مربوطه لابی میکنه و خب این ضعف خود ما هست. بحثی بود فیما بین نماینده برخوردار از فساد وزارتخانه‌ها و نماینده برنخوردار که خواهان برخورداری است. نقش نمایندگان شورای اسلامی در فساد حکومت اسلامی برجسته‌تر از ارکان دیگر نظام است. برای همین اخیراً 2 تا نماینده رو دستگیر کردن بالاخره. وزیر کشور هم که امروز برای پاسخ به سوالات یک نماینده از جمله درباره ساخت و سازها در سواحل مهمون خانه ملت بود، با اینکه به سختی سوالا رو میشنید ولی هر جوری بود تونست این نماینده رو قانع کنه. نمایندگان محترم اجازه بدید جناب آقای وزیر گوش بده. اگر قرار باشه دور وزیر حلقه بزنن من ادامه بحث ندم. این حلقه ای که دور وزیر زده شده بود توسط نمایندگان به دلیل علاقه خاص آنها به معنویات حاصل از فساد در وزارتخانه مربوطه است. قرار شد با تشکیل این سازمان رهاسازی بشه سواحل دریا. دست چه کسانیه؟ اکثرا دست مجموعه دولتی هاست. ساخت و ساز جدید ممنوع شده، فرصت دادیم به همه در تاریخ مشخصی خودشون اقدامات رو که میخوان باید انجام بدن. در غیر این صورت به محاکم معرفی خواهند شد و اقدامات حتما صورت میگیره. اولویت رو هم گذاشتیم با دستگاه‌های حاکمیتی، دولتی و نهادهای عمومی غیر دولتی. فرصت دادن به خودشون اقداماتی که میخوان رو در تاریخ مشخصی که باید انجام بدن. اگه شما فهمیدین یعنی چی، ما هم فهمیدیم. اینجوری با دریاخواری مبارزه میشه در حکومت اسلامی. خود دریای کاسپیان رو که به روسا فروختن هیچ، سواحلش هم خودشون روش چنبره زدن. دولتی ها رکورددار تجاوز به حریم دریا. اونطور که معاون قضایی دادستان کل کشور گفته، دستگاه های دولتی سهم 55% در تصرفات سواحل شمالی کشور دارن. اما انتهای کوچه رو می‌بینیم مثل کوچه های بنبست میمونه، اما در واقع ساحل رو تصرف کردن، به ویلا سازی پرداختن. برای ساخت این هتل ساحل دریا رو تصرف کردن، ساحلی که اصلا برای ما نمونده. رفتن ویلا ساختن و یعنی ویلا سازی کردن و هتل ساختن و از این کارا کردن. اینجوری سواحل رو تسخیر کردن، نه برای اینکه یه چیز عامل منفعه برای مردم ساخته باشن. این گزارش‌ها 3 سال پیش پخش شدن از صدا و سیمای جمهوری اسلامی. از اون موقع تا به حال هم اون سواحل برگردانده نشدن هیچ، بلکه روند رو به رشدشون هم متوقف نشده، چون قانونگذاران در مجلس خودشون شریک این معاملاتن. دلیل سوالات نماینده از وزیر هم نرسیدن معنویات فوق به دسته از نمایندگان مربوط به اون حوزه بوده، نه برای اینکه دلشون میسوخته برای سواحل خزر یا دریای کاسپیان. اما بعضی وقتا زور نمایندگان به برخی از وزرا نمیرسه. نمایندگان امروز همچنین موضوع تخصیص غیر رایگان مورد نیاز طرح‌های عمرانی را به بحث و بررسی گذاشتن. غیر رایگان
داستان غیر رایگان از اون داستان‌های مخصوص جمهوری اسلامی است که فساد حکومت اسلامی رو به رخ جهانیان کشید. یعنی میکشه. حدود 1 سال پیش وزیر نفت در این زمینه توضیحاتی ارائه داد. و اما بشنوید از یک آمار عجیب. وقتی قیر ری میکنه نزدیک 3 میلیون تن قیر صادر میکنه. 4 میلیون تن قیر رایگان میدیم برای راهسازی داخل، این میشه 7. 2 میلیون هم مصرف داخلیمون میشه 9 تا. کل تولید داخلیمون هم 5 تاست. یعنی ما نفهمیدیم چه جوری خدا به این برکت داده. ما 5 میلیون تولید میکنیم ولی 9 میلیون با این 5 میلیون مصرف میکنیم. یکی از مصارف خدای اینا همینه. پوشاندن فسادشون یا فسادهاشون. اینکه چجوری 5 میلیون تن غیر تولید شده در حکومت اسلامی به 9 میلیون تن غیر مصرف شده میرسه خیلی پیچیده نیست. 4 میلیون تن غیر مصرف نمیشه در عمل و همون 5 میلیون تن مصرف میشه، نه 9 میلیون. اما در حساب کتاب 9 میلیون تن نوشته میشه تا بشه ازش معنویات کسب کرد. اون 4 میلیون تنی که مصرف نمیشه همون غیر رایگاناست که به نام پروژه‌های عمرانی دریافت میشه ولی توسط برادران ولایت مدار و با ایمان که همگی جای مهر عبادت هم بر پیشانی دارند به جهانیان صادر میشه یا فروخته میشه. حالا که کف گیر حکومت اسلامی به ته دیگ خورده بر اثر تحریم‌های ترامپ، جمهوری اسلامی مجبور شده از همه منابع مالیش برای تأمین هزینه‌های دولت استفاده کنه. در نتیجه سهم غیر مجانی اون برادران رو قیچی کرده و از آنجایی که آن برادران شرکایی در مجلس شورای اسلامی دارند این موضوع به مجلس هم راه پیدا کرده. متاسفانه وزارت نفت از تحویل قیر خودداری کرده و در سال گذشته با جلسات فراوانی که برگزار شد در کمیسیون عمران حداکثر 50% قیری که در قانون بودجه پیش بینی شده بود به پروژه‌های عمرانی تحویل داده شد. امسال دولت اومده علیرغمی که در بودجه 98 ما تاکید کردیم که 4 میلیون تن قیر رایگان به پروژه‌های عمرانی از طرف وزارت نفت تحویل داده بشود، متاسفانه دولت اومده مبنا را ریال کرده و حداکثر 2000 میلیارد تومان برای تامین قیر در نظر گرفته. بر اساس آخرین قیمت قیر معامله شده در بورس تهران، قیر ایران که یکی از مرغوب ترین قیرهای جهان هست، تونی 3 میلیون و 200 هزار تومان به طور متوسط معامله میشه. با این حساب 2000 میلیارد تومان قیر تخصیص داده شده توسط دولت به پروژه‌های عمرانی میشه حدود 625 هزار تن. یعنی در اثر تحریم‌های ترامپ 3 میلیون و 375 هزار تن قیر به ارزش تقریبی 11 هزار میلیارد تومان در سال از جیب مافیای قیر کشور درآورده شده. وزارت نفت میگه من 2000 میلیارد ریختم، شما 800 میلیارد میگی به اینا ریختید، پس مابقیشو سریعتر بریزید که فصل کاری نگذارید. پس نصف بیشتر همون 2000 میلیارد تومان رو هم تا الان نریختن. در برنامه اپوزیت 252 به طور مفصل ماجرای قیر مجانی باز شده. با 4 میلیون تن قیر در سال حدود سالی 1500 کیلومتر اتوبان عالی با عرض 60 متر و ضخامت 12 سانتی متر آسفالت روی زمین میشه آسفالت کرد. یعنی اگر در طول 30 سال گذشته حتی سالی 2 میلیون تن قیر مجانی هم صرف جاده سازی کشور شده بود، امروز ما بیشترین راه‌ها رو با بهترین کیفیت آسفالت در جهان داشتیم. آمار تصادفات در سال جاری هم مثل پارسال افزایشی بوده. رئیس پلیس راهور ناجا گفت روزانه 46 نفر تو تصادفات جونشون رو از دست میدن. چرا دستگاه‌های مربوط ورود نمی‌کنن؟ شما برید سوال کنید از وزارت راه. چرا از من سوال میکنید؟ بگید پلیس راهور فروردین به شما کتباً مختصات داده، دقیق با همین دو موضوع که به شما عرض کردم. چند تاش درست شده؟ کجاش درست شده؟ میخوام بریم ببینیم کجاها رو درست کردید. اینجوری که رئیس پلیس راهور گفت به نظر میرسه هیچ چیش درست نشده. جالبه که بیشتر این راهها از همون لحظه افتتاح مشکل دارن. غیر استانداردن یا ناقصن.
نتیجه روزی 46 نفر کشته در اثر حوادث رانندگی در کشور که برابر آمارها بخش بزرگی از اون 46 نفر صرفاً به دلیل راههای خراب کشته میشن. حداقل 20 نفر در روز از اون 46 نفری که در روز جانشون از دست میدن به دلیل راههای خراب جانشون از دست میدن که میشه 7200 کشته در سال. این کشور یک کشور امن مقتدر. امنیت اینا اینجوریه، فقط سالی 15-16 هزار نفر در تصادفات رانندگی جانشون از دست میدن در کشور که 7-8 هزار تاشون صرفاً به دلیل راههای ناامن و غیر استانداردی که توسط همرزمان همین حاج قایم سلیمانی ساخته میشه جانشون از دست میدن. بله ما رکورد زدیم. خلاصه فساد مسئولین حکومت اسلامی اینجوری به مردم ایران آسیب میزنه. البته نه فقط اینجوری، جورای مختلف داره. دبیر کل ستاد مبارزه با مواد مخدر با اشاره به آخرین آمار معتادان از لزوم مردمی شدن مبارزه با مواد مخدر گفت و از مردم هم خواست آستین کمک بالا بزنن. 2,800,000 مصرف کننده مستمر داریم و 1,600,000 هم مصرف کننده تفننی. 2,800,000 معتاد مستمر یعنی حداقل روزی یک بار مصرف دارن که میتونه به روزی 3-4 بار هم برسه و 1,600,000 معتاد تفننی هم میشه هفته‌ای یک بار تا روزی یک بار مصرف. جمع اینا میشه 4,400,000 نفر معتاد که البته کارشناسان معتقدن تعداد معتادین کشور بسیار بیشتر از اینه. اما اگر فرض کنیم همین باشه و اگر این 4,400,000 نفر معتاد به طور متوسط روزی 2 گرم هم مصرف کنن میشه تقریبا روزی 8,800,000 گرم یا 8 تن و 800 کیلوگرم مواد مخدر. این عدد ضرب در 365 روز سال میشه حدود 3,200 تن در سال مصرف مواد مخدر معتادان کشور طبق این آمار. حداقلش البته این. از اونجایی که این مواد به طور روزانه مصرف میشه و همیشه باید در بازار موجود باشه، برای تأمین این مقدار نیاز به 3 برابر این مقدار مواد مخدر هست. اصطلاحاً بهش میگن تنخواگردان. یعنی دائما باید 3,200 تن تولید بشه، 3,200 تن هم در راه‌ها باشه. با اقدامات اطلاعاتی و عملیاتی سربازان گمنام امام زمان در استان هرمزگان، بزرگترین باند خانوادگی قاچاق مواد مخدر جنوب کشور شامل 4 برادر که به صورت مسلحانه محموله‌های کلان مواد مخدر رو از یکی از کشورهای همسایه با لنج‌های صیادی و شناورهای تندرو به سواحل هرمزگان منتقل می‌کردند، شناسایی و منهدم شد. این باند قسمت عمده مواد مخدر داخل کشور رو توزیع و بخشی رو هم به خارج از کشور می‌فرستاد. ضربه به این باند مسلحانه از ورود سالانه 10 تن مواد مخدر به کشور جلوگیری میکنه. مبارزه با قاچاق مواد مخدر هم مثل مبارزه با قاچاق کالاست. فقط با غیر خودی ها برخورد میشه. از حدود سالانه 10,000 تن مواد مخدر در گردش فقط برای مصرف داخلی تنها 10 تنش کشف میشه. ما بقیه هم توسط وابستگان به حکومت اسلامی حمل و توزیع میشه. برای همین روندش قطع یا حتی کند نمیشه. هیچ کشوری امروز به اندازه ایران اقتدار ندارد توی منطقه. حالا میرسیم به اقتدار در منطقه و جهان. وزیر خارجه حکومت اسلامی جواد ظریف بعد از تحریم شدن از طرف ترامپ به تکاپو افتاد تا این تحریم رو بی اثر نشونه. برای این منظور مثل مارکوپولو راه افتاد از این کشور به اون کشور، بدون دعوت خودش رو دعوت کرد. از کشورهای منطقه مثل قطر و کویت شروع کرد و بعد یه دفعه سر از سوئد و کشورهای اسکاندیناوی در آورد که مورد استقبال گسترده هموطنان در این کشورها هم قرار گرفت. البته آقای موسوی میگه بعد از چند دور گفتگوی تلفنی و چند سفر که در سطح نمایندگان ویژه کشورها انجام شده، احتمال سفر کوتاه وزیر خارجه کشورمون به فرانسه هم وجود داره که 2 روز بعد از این گمان زنی این اتفاق هم رخ داد و در هفته گذشته جواد ظریف
وزیر خارجه مقتدرترین کشور منطقه در فرودگاه شارل دوگل سکه یه پول شد، چون هیچ مقام فرانسوی حتی در حد رئیس باربرای فرودگاه شارل دوگل هم به استقبال وزیر خارجه مقتدرترین کشور منطقه نیومدن. بله تمومه. احتمالاً این آخرین دیدار ظریف از اروپا با سمت وزیر خارجه باشه. این در حالی است که وزارت خارجه جمهوری اسلامی چند روز قبل از این سفر با زبان بی‌زبانی در حال التماس برای همکاری غرب بود. سخنگوی وزارت خارجه میگه رایزنی‌ها در خصوص اجرای تعهدات اروپایی‌ها تا این لحظه به هیچ نتیجه‌ای نرسیده. ما منتظر میمونیم ببینیم که چون در وقت کمی که داریم برای برداشتن گام سوم، ببینیم که این تلاش‌های دیپلماتیک به چه سرانجامی میرسه. بعد از اون توسط شورای عالی نظارت بر برجام تصمیم خواهد گرفته شد که گام سوم رو جمهوری اسلامی ایران برداره یا بر نداره و گام سوم هم در حال طراحی هست. گامی که هنوز خودشون هم نمیدونن چیه و مطمئن نیستن که این گام رو بردارن یا بر ندارن. احتمالاً با این استقبال فرانسوی‌ها آب پاکی ریخته شد روی جواد ظریف وزیر خارجه جمهوری اسلامی تا بره گام سومشو برداره. هرچند که هنوز نمیدونن این گام چیه و تازه دارن طراحیش میکنن. سخنگوی وزارت خارجه 3 جمله رو نمیتونه روان و شمرده پشت سر هم بیان کنه. یعنی با توجه به اخبار جمهوری اسلامی میشه فهمید که جمهوری اسلامی به غیر از تمام بحران‌های دیگه با بحران سخنگو هم دست به گریبانه. واکنش آقای سخنگو به حرف و حدیث‌ها درباره فروش برخی بنادر جنوبی ایران. این که گفته میشه به این اون واگذار شده، این اصلا اطلاع درستی نیست و در حقیقت آنچه که اتفاق افتاده، ما یک قرارداد رو با هند داریم. از این قرار هست که یک شرکت هندی برای مدیریت و بهره برداری از فاز 1 بندر شهید بهشتی اینها قرارداد امضا کردند و 185 میلیون دلار هم سرمایه گذاری میخوان در اونجا صورت بدن. همش با 185 میلیون دلار میخوان فاز 1 یه بندر بزرگ تجاری با ظرفیت حداقل 40-50 هزار تن در روز رو به اتمام برسونن و بعد بهره برداری کنن. برادران ولایت مدار، همینه که جای مهر روی پیشونیشون هست و طلبکارن همیشه از ملت ایران، با 10 برابر این پول نتونستن یه سد رو به اتمام برسونن و پس از صرف 2-3 میلیارد دلار پول مردم ایران بزرگترین دریاچه نمک مصنوعی دنیا رو به مردم ایران تحویل دادن. یعنی بزرگترین منبع آب شیرین ایران رو تبدیل کردن به دریاچه نمک. بهره‌ای که نرسون هیچ، بلکه الان کارشناسان مشغول پیدا کردن راهی هستن که کمتر ضرر برسونه. یعنی اگه خودمون 185 میلیون دلار رو داشتیم، نیازی به هند نداشتیم بیاد در سواحل ما بندر بسازه بعد خودش بهره برداری کنه. هرچند که این حرف و حدیث‌ها بیشتر در مورد دخالت روسیه در اجاره چند 10 ساله بنادر جنوب ایران بود. اینا میخوان قبل از سرنگونی همه ایران رو بفروشن. از فرو و از حواشی به جد پریز کنید. من میبینم متاسفانه مال امروز و دیروز هم نیست، متاسفانه در قالب دورانها ما دچار حواشی و فرو زیاد بودیم. بله. رهبر بسیجیان دو عالم روز 30 مرداد ماه با اعضای هیئت دولت دیدار کرد. ظاهراً حواشی یا همان نمایان شدن فسادها و ناکارآمدی‌های جمهوری اسلامی در اثر فشارهای ترامپ بدجوری افکار ولایت فقیه رو به هم ریخته. نکته قابل توجه در مورد ولایت فقیه در این روزها اینه که بنا به دلایلی و شاید هم ترس دیگه کل مطالب مطرح شده در این دیدارها منتشر نمیشه و به انتشار بخش‌های منقطع از این دیدارها بسنده می‌شود. از دشمن واقعاً نترسیم. ما این دشمنی که امروز مقابل ماست، این دشمن امروز که خلق نشده،
از روز اول این دشمن بود، از روز اول انقلاب. همین سخنان، یا بهتر بگم همین گفتار درمانی، خود شاهدی است بر ترس نظام اسلامی از دشمن. یعنی اگه نترسیده بودن که نیازی نبود رهبرشون بگه واقعا نترسید، چون خودشون هم میدونن این فشارها با فشارهای قبلی فرق داره. فساد هم که سرتاپای حکومت اسلامی فرا گرفت. یه مقداری البته کارهای ما عقب ماندگی پیدا کرده، اختلال پیدا کرده، اشکالاتی برای ما به وجود آمده هست، اما حرکت متوقف نشده. حرکت کردیم، پیش رفتیم. جمهوری اسلامی امروز کجا؟ 20 سال قبل کجا؟ 30 سال قبل کجا؟ زمین تا آسمون تفاوت کرده پیشرفت‌های ما. عقب موندگی که چه عرض کنم، در بسیاری از موارد عقب گرد داشته کشور تحت مدیریت حکومت اسلامی. اما رهبر حکومت اسلامی فکر میکنه با گفتار درمانی میتونه روی افکار عمومی اثر بذاره. در حقیقت این حرفا نشان از درماندگی و نداشتن راهکار عملی است. کشور پیشرفت کرده، دشمن هیچ غلطی نمیتونه بکنه. ملاحظه دشمن رو از این جهت نکنید، یعنی واقعا اونچه که در 40 سال اول نتوانستن انجام بدن، در 40 سال دوم هم به توفیق الهی نمیتونن انجام بدن و 40 سال دوم برای ما از 40 سال اول بهتر، برای اونا بدتر خواهد بود. این رو مطمئن باشید و تردید در این نکنید. البته فعلا جمهوری اسلامی برای 40 روز آیندهش هم برنامه مشخصی نداره. گام سومشون نمیدونن چیه. حتی اطمینان به در دست داشتن قدرت در 40 روز آینده هم ندارن. اما آنچه رهبر حکومت اسلامی و عواملش ازش وحشت دارن دشمن خارجی نیست، بلکه مردم ایران هستن. صدمات بی‌لیاقتی و بیخردی حاکمان حکومت اسلامی رو مردم ایران بیش از دیگران تجربه میکنن. دست اول، این روزها مردم ایران بیش از گذشته دشمنی این حکومت با خودشون و کشورشون رو حس میکنن. به همین دلیل در هفته گذشته عده‌ای از جوانان از خودگذشته کشور دست به اقدام جالبی زدن تا به باقی مردم ایران نشان بدن که به تغییر امید دارن. این هموطنان در داخل به طور هماهنگ در شهرهای مختلف و محله‌های مختلف شهرها با نوشتن یک شعار مشخص نشان دادن که همگی با هم همقدم و همدل شدن برای رهایی از ظلم. دشمن ما همینجاست. مردم ایران با گوشت و پوستشون حس کردند که دشمن ما همینجاست. این یعنی پنبه کردن هر آنچه جمهوری اسلامی رشته کرده بود تا مردم ایران رو گول بزنه و بلاهایی که سر مردم ایران آورده رو گردن دشمن خارجی بندازه.
باشد تا امیدواری این جوانان به آینده کشور، یعنی به آینده بهتر برای کشور که با سرنگونی حکومت اسلامی به وجود میاد، امید رو در دل دیگر هموطنان هم زنده کنه. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان را فراموش مکنید. کمک رسانی به آپوزیت رو هم از یاد مبرید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده: آدرس پستی، حساب بانکی و حساب پیپل. برای کسانی که از خارج از آمریکا کمک میکنن حساب پیپل بهترین راه هست. اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت آپوزیت upozit.com و با کلیک روی این آیکون دونیت میتونین با کردیت کارتتون به آپوزیت کمک برسانید از هر نقطه دنیا به غیر از ایران. رادیو شمرون رو هم از یاد مبرید. روزهای شنبه ساعت 5 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا و روزهای یک شنبه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا 2 برنامه مجزا داریم در رادیو شمرون. روزهای شنبه گپ و گفت خودمانی با آرتین پرتویان و روزهای یک شنبه گذری در تاریخ با خسرو فرور عزیز که به بررسی تاریخ ایران میپردازیم. با تشکر و سپاس ویژه از تلویزیون ایران فردا بابت پخش برنامه که هر هفته پنجشنبه ها ساعت 8 شب به وقت ایران انجام میشه. تا دیدار دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.